برای خوشگلمون رو بیدار میکنه، صبحونه بهش میده، لباس تر تمیز میپوشه و اون رو میبره مدرسه. بگذاریم که این روزه دیگه حتی کلن لباس پوشیدن ما هم به فرمون این دختر خانم ما شده. از 2 سالگی برای من لباس میخرید، کراوات، کلا، پیرن و غیره، چه برسید که به لباس های خودش. یادم از بچگی خودم میاد که تازه خیلی پدر و مادر دموکرات و مهربون و خوبی داشتم، اما فقط از 12 سالگی تونستم خودم رنگ و مدل لباسامو انتخاب کنم. اما بچه های این دوره و زمانه که خداشون اینطور میتونه زار زار گریه کنه، برای پدر و مادراشونم لباس انتخاب میکنم. باری از خواب بامدادی میگفتم و روزهای تعطیلی، آخ که چه کیفی داره که شما ساعت 3 یا 4 بامداد یه پیاله شراب، ببخشید، یه پیاله ماست یا شیر بخورید و به رخت خواب برید تا چند ساعت آسوده بخوابید. البته به شرطی که کسی شما رو پس از چند ساعت با داد و فریاد و بیداد بیدارتون نکنه که پاشو بریم خرید، تا کفش بخریم، کلا بخریم، آلبالو بخریم، گیلاس بخریم. امروز روز تعطیلی مارشه. مارشه میدونین این بازار خیابونی پاریس رو بهش میگن مارشه. تو مارشه چیزای خیلی خوب و ارزونه داره، هندونه اومده، ما هنوز نوبر نکردیم، فصل انار هم داره تموم میشه و ما یه شکم درست حسابی انار نخوردیم. تازه ما میریم پا میشیم، انار میخریم، هندونه میخریم، خلاصه لباس میخریم و هر چی دلتون میخواد. اما این میوه‌ها رو کسی میخوره؟ حتی تو یخچال میمونه و اونجا خراب میشه. بعد تازه خانم باز دوباره سر صدا چرا میفته که آخه این همه میوه چرا خریدی، خبرت که خراب بشه و ما بریزیم تو زباله دونی. حالا که جرأت داره بگه خانم شما ما رو بردی بازار، شما رو بردی باغچه، شما اینا رو خریدی. خلاصه اگه روز که خانم میخواد شما رو ببره مارشه کمی دیر از خواب بیدار بشی، ناگهان از خرید خونه میرسه به خود خونه، به ماشینی که سوار میشی، به چمدونی که دستت میگیری، به کیفتو، به همه چیز شروع میشه انتقاد و اعتراض و غیره. میگه این یخچال هم ما کممونه، این 3-4 تا یخچالی که ما داریم، باید یخچال فریزر 3 متری مثل یخچال کاترین بخریم. تازه فرانسواز هم رفته استیل آشپزخونش رو عوض کرده، ما هم باید یه فکری بکنیم. این کاظم آقا رو ندیدی؟ کاظم آقا برو خونش ببین چقدر بزرگه، 2 تا هم سگ تو خونش داره، منقل کباب داره، همیشه هم خونش پر از مهمونه. ما تو این آپارتمان کوفتی چیکار بکنیم آخه؟ بعد تو میری خونه بزرگتر خارج شهر میگیری، باز خانم میگه اینم شد خونه، باید 2 ساعت بذارم سوار مترو، قطار، ایروئر، کوفت، زهرمار بشم که میخوام بیام پاریس. خلاصه معطلتون نکنم، هر کار بکنی خانم ناراحت، هر کار بکنی. فردا میری تو خود پاریس خونه میگیری، خونه پاریس هم که همش کوچیکه آخه، باز جنگ و دعوا. اینم شد خونه به این کوچیکی، عمه جان میخواد از مشهد بیاد، خاله جان میخواد از تبریز بیاد، آقا عمو میخواد از شیراز بیاد، مگه میشه تو این خونه کوفتی کوچولو زندگی کنی؟ خلاصه خیلی کم پیش میاد که انسان بتونه از تعطیلیاش اونجور که دلش میخواد استفاده کنه، یک خواب راحتی تو این پاریس بکنه. اما سرمست به میخانه گذر کردم دوش، پیری دیدم مست و سبوعی بردوش. گفتم ز خدا شرم نداری ای پیر؟ گفتا کرم از خداست، می نوش. مست پنهانی کنید، مست پنهانی کنید، همچون خماران تو به ها را بشکنید، تو به ها را بشکنید، تا به ها را بشکنید، آمد بهارا.
عاشقان غوغا کنی، بر دل شیدا کنی، یک نفس گر می توان ساغر زده. پس چرا اندیشه فردا کنی؟ از همین روزهای تعطیلی مهربان یاران که همگی در آرامش و آسایش و خواب بودیم، باز یه بار دیگه من خدا رو تو خواب دیدم. صحنه و دوکورینا واسم خیلی آشنا بود و خیلی زود احساس کردم که میخوام دنباله یک خواب قدیمی رو ببینم. صحنه اینجوری بود که کسی تو آغوش من بود و هر دو پایان یک دوران گریستن رو، یعنی اشک ریختن رو میگذروندیم. اونی که پیش از من گریه رو آغاز کرده بود از جا برخاست، اشکاشو پاک کرد و دستی بر شانه من نهاد و گفت بلند شو، بلند شو. من مشغول کار خودم بودم، بهش اعتنایی نکردم. این بار با فریاد گفت اوستا پاشو، باید کار جدی بکنی. من مات و مبهوت به اون نگاه کردم، گفتم خداوند توانا، قربون اون قد و قامتت بشم، من اوستا نیستم، من حسن عباسیم. تازه اگه خیلی با هم رفیق و دوستی میتونی بهم بگی حسن. یا خدا اخماشو در هم کرد و انگاری کلی عصبانی شده بود. من به زور یه لبخندی زد و گفت مگر من خدای تو نیستم؟ چطور برای خریدن آن پیراهن و این شلوار برف اون بچه 4 سالت میکنی؟ اما به حرف من نمی کنی و با من مخالفت میکنی؟ من میخوام تو رو اوستا بنامم، همین. خداوند گرامی، حسنم نام بسیار خوب و قشنگیه. هرچند من از شانس‌های امام حسن، این که صدها کنیز و هزاران شتر و دهها خونه و غیره داشت نداشتم اصلا، اما به این نام عادت کردم. اگر بخوام به اوستام عادت کنم، باید 40 سال دیگه از عمرم رو روی این کار بذارم. تازه خدا جون، راستش بخوای خیلی فکر خواهم کرد که من زرتشتی شدم یا چرسیدم اسم رو عوض کردم. خداوند بزرگ حرف منو قطع کرد. چطور مردم را تشویق به تغییر نام میکنی اما خودت چنین نمیکنی؟ از سوی تو خودت مگر بارها ننوشتی و نگفتی که اوستا پیش از زرتشت وجود داشته؟ بی خود میکنن که تو را به زرتشت بچسبانند. که بچسبانند هم خوبه، کار بدی نیست که. تو رفیق خود مایی، تو رفیق خدایی. بس سلام. بابا خدا چاکرتی، ما اسم ما رو عوض میکنی میذاره اوستا، وقت آخر کار میگی بس سلام. بس به جای بس سلام بگو لااقل پایان. خداوند این بار هم یک لبخند حسابی زد، ولی واقعا ته دل. آره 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 آره، با ایرانی باید ایرانی حرف زد، هرچند عربی هم بلد باشه. خدا یک خمیازه بزرگی کشید، دوبار دور خودش چرخید، دستاشو باز کرد، مشتاشو گره کرد، به من نزدیک شد و من نزدیک بود از ترس ذره ترک میشم که خدا با مشتای گره کرده مانند بوکسورای حرفی به نرمی و آرامی به شانه هایم تلنگری زد و مثل این که بابا داره بچه خودشو نوازش میکنه. و 2-3 بارم به هوا پرید و گفت بسیار خوب، بسیار خوب، بیا جلو ببینم، باید به اصل کار بپردازیم، آماده ای؟ خدا جون بستگی داره اصل کار چیه؟ خب معلومه، جستن چاره برای من. مگر نگفتم که در روی زمین چه کارهایی به نام من کرده؟